سلام و درود دوستان، اومدیم با قسمت پنجم آموزش ساخت ربات تلگرام. این جلسه میخوایم استارت بزنیم اصل کارمون رو. توی این فاصله من یه ربات تلگرام ساختم، به هر دنگ و فنگی بود توی ریپلایش گیر میداد. اسم ربات گذاشتیم تلگرام بات نست جی اس تمپلیت، تلگرام بات نست جی اس تمپلیت بات، ولی آیدیشو این گذاشتم به اسم خودم چون نمیداد، فکر کنم گرفته بودن دیگران. بعد یه توکن بهمون داده که این توکن رو من گذاشتم داخل ENV اصلیمون. ENV اگزمپل کار ندارم، یه ENV اصلی داریم که گذاشتم داخل این. طبیعتا با دات گیت ایگنور اینو کلا میبندم که ENV همون نره رو گیت. خب این رو بستیم که اد نشه کلا به فایلمون و میخوایم از الان کارمون رو شروع کنیم. یه گیت اد میزنم، اول تغییراتمون بره بالا. میگیم که یک چوری داریم adding updating env environment، انشالله که درست نوشتم، environment variables. بذاریم یه نگاه بکنیم اشتباه ننویسیم. yes درست بوده. environment variables میزنیم بره بالا git push و میریم که استارت کنیم اصل کد زدنمون رو. استراکچری که من خودم همیشه برای پوشه ها میذارم، یه پوشه ماژول درست میکنم، ولی میخوام این دفعه این حرکت از اینجا بذارم. اپ ماژول من یه سری قطعا پیش نیازها لازم داره، اونا رو میذارم تو پوشه اپ. قشنگ بهتون میگم کانفیگش رو چجوری در خواهیم آورد. تو پوشه ماژول زم یه دونه ماژول درست میکنم به اسم بات که مرکز و اینتری برنامه‌مون میشه. داخلش میذارم بات ماژول دات تی اس. اکسپورت کلاس بات ماژول. تمام. کلا ماژولات تو نست جی اس به این حالتن دیگه. ما یه ماژول تعریف میکنیم و به اصطلاح یه هندر اصلی برنامه که انگار یه قسمت، یه کاریه که بخشی رو واگذار میکنیم، اون پردازش ها رو به این قسمت محول میکنیم. حالا من داخل این تو اپ ماژول اینتری برنامه اپ ماژول، یعنی اگه این مین اینتری برنامه باشه و ماژول اول که اجرا میشه و هندلر مرکزی اپ ماژول باشه، این ماژول بعد سایر ماژول ها رو لود کنه وگرنه برنامه کار نمیکنه. برای اینکه این قضیه رو خیلی حالا ماژول های دیگر چجوری ایمپورت میکنه، مینویسیم ایمپورتس و میتونیم از اینجا سایر ماژول ها رو ایمپورت کنیم. مثلا بزنیم بات ماژول، ولی من واقعیت از این حالت ایمپورت اصلا لذت نمیبرم. خب شاید دیگران لذت ببرم، من لذت نمیبرم. من یه روش دیگر رو میام داخل پوشم یه ایمپورت درست میکنم. میزنم که آقا internals، آره همین خوبه، internals dot import dot ts. اوکی. و یه اکسپورت میکنم internal const مثلا فلان یه آرایه ای، اسمشو میذارم internals imports app module و داخل این میام اون بات ماژولم رو اضافه میکنم. خیلی شاید این حرکت رو دوست نداشته باشن، ولی من اینطوری کدم رو سعی میکنم تمیزتر حفظ کنم. حالا میام داخل اپ ماژولم اینو اینجا ایمپورت میکنم. خب الان یه ماژول داریم ما، نگاه به این یه دونه فعلی نکنید، قطعا ماژول های مختلف و بیشتری تو پروژمون قرار اضافه بشن و این تنها یه دونه است. حالا شما حساب کن همه رو بیای درختی اینجا بریزی، اصلا این چیز خیلی کار کثیفی میشه. و فایل بعدی که نیاز داریم externals.import.ts هست که اگه من اینجا اکسپورتش کنم اکسپورت کانست، از همین استفاده میکنیم. اینترنالزشو میکنیم externals که اگه یکم کار کرده باشین متوجه میشین منظورم شامل پلاگین ها، پکیج های ثانویه و غیره. این رو هم میذاریم تو این قسمت. ما الان دو تا ماژول اصلیمون که یکی بخش ماژول های خارجی ایمپورت اونها و یکی ماژول های داخلی است رو تو کل پروژه ایمپورت کردیم. تموم شد و رفت. همین اپ ماژول ما کلا شامل همین میشه. اوکی، پس یک کابیت دیگه میزنیم
4 دو نقطه adding app module imports. یه ماژول دیگه که پکیجی تو پروژه نیاز داریم به اسم تلگرام بات API، میزنیم npm که بیاره اصلی شد دیگه. آره نود تلگرام بات API خودشه، همینو میخوام. خب میگه که تو وقتی اگه بخوای تایپ اسکریپت کار کنیم پکیجر هم و به صورت دیپندنسی یعنی تایپ های تایپ اسکریپتش رو بهش اضافه میکنیم. ما اول پکیج رو نصب میکنیم آی چرا گیت اد نقطه گیت کامیت، حالا برو گیت اد نزدم حواسم نبود. خب میایم پکیجمون رو نصب میکنیم و دیو دیپندنسی هاش هم نصب میکنیم. دوستان تا میتونید کامیت های زیاد بزنید و بخشاتون رو از هم جدا کنید، تا میتونید واقعا کامیت زیاد بزنید، اصلا عقب نندازین کامیت زدن رو. خب میزنیم گیت اد نقطه اشتباه زدم گیت کامیت داش ام 4 دو نقطه adding installing node telegram bot API npm package. خب اینم از این نصب شد، کامیتش رو هم زدیم ساین شد بهش و میریم سراغ قسمت ساخت ماژول تلگراممون. من داخل این یه bot.service.ts میذارم. بهتر اسم ماژولمون رو قشنگتر کنم بزنم تلگرام بات اینتری به نظرتون براش بذاریم، مثلا همون بات هم خوبه دیگه، تلگرام بات هست. یکم فکر کنیم ببینیم اسم ماژولش اینتری بذاریم خوب میشه. فعلا با بات میریم جلو، اگه نیاز بود عوضش میکنیم که جذاب تر بشه. اینجکتبل میزنیم، بعد میگیم یک کلاسی داریم به اسم بات سرویس. بیا پایین داخل اینجا دیگه باید بیایم اصل کارمون رو انجام بدیم. ایمپورت میکنیم کلاسشو، کتابخونه‌شو به اصطلاح ایمپورت کن from اینا و میایم توکنش هم که اینجا گذاشته میگه این توکن رو بذار اینجا. خب ما این کار نمی کنیم. من میام یه دونه بات میسازم، میام اینجا میگم که آقا جان یک دونه باتی داریم به این حالت، میخوام پولینگش اکتیو باشه. پروسس نقطه env نقطه، من ترجیحم از اینه که از کانفیگ ما چیز استفاده کنم، کانفیگ نست جی اس استفاده کنم که این کار تو قسمت بعد انجام میدم براتون. و تلگرام بات میایم بالا می نویسم تلگرام بات، کلا پکیجش رو از این استفاده میکنم. تمام آیتم های داخلی رو هم ثبت میکنم داخلش. پولینگش تو کار دیگه هم میخوایم انجام بدیم، ولی بات دات آن مسیج اینجاشه که مهمه. باید چی کار کنیم؟ یه کانستراکتور میسازم زمانی که داره کلاس من ساخته میشه اینجا بهتر این کار نکنم. یه قسمت دیگه داریم دوستان به اسم ایمپلمنتش میکنیم از آن ماژول دیستروی. نه دیستروی رو نمیخوام، اینترفیس آن ماژول اینیت. زمانی که ماژول شما اینیشیال میشه، زمانی که اینیشیال شد بیا برای من این متد رو ران کن که خودکار این ماژول رو هر بار صدا میکنه. تو آن ماژول اینیت میگم تو این کلاسم یه باتی دارم، میخوام بیای بهش زمانی که یه ایونتی اتفاق میفته. کدوم ایونت؟ ایونت مسیجم. بیا یه تابعی رو داخل این کلاس صدا کنی. اسم اون تابع رو چی میذارم؟ میذارم private read only on. بذاریم بریم داخلش ببینیم اسم خودش پیش‌فرض چی داد داخل مسیج. گفته که توی قسمت مسیجش اگه ما کلمه کلیدی مسیج رو اینجا فایند کنیم، آها اینجا listen telegram bot message once preload اینجاست ایونت مسیج. خب میتونی هنوز اینطوری هم بذاری، بهش مشکل نداره. این لیسنر رو برای ما صدا بزن یا این تابع رو. من این تابع رو از اینجا کپی میکنم، میگم که چرا ریدونی زدم on received message handler، اینم محتوای تابع و این رو صدا کن. البته بگم این درست کار نخواهد کرد و این دیگه دسترسی به بات
نخواهد داشت که اونایی که با مبحوث بایندینگ فانکشن کار کردن میدونن دارم راجع به چی حرف میزنم. یه حالت دیگه داشتین خیلی قشنگ‌تر بود، میگفت اینجا بزن مسیج تایپ. من اینو بیشتر دوست دارم. مسیج. بذارین یه بار دیگه برگردیم تو اینجاست. اگر که بشناسد نشناخت، پس برمیگردیم رو همون. فکر کنم اون تلگرام بات متفاوت بود با این. اوکی، این از اینجا. یه بایند میزنم، میخواینم که بعد نشونتون بدم اگه چیز باشه چه فایده ای داره. یه بایند میزنم همینقدر بدونین که بعد با دیس بایند بشه. اروری هم که الان اینجا داره میده اگه روش واسطم مربوط به بحث تایپشه، میگه این چیزی که تو داری این کار رو ازش انجام میدی این انیه، تایپش انیه، یعنی مشخص این باینده خروجیش معلوم نیست چیه، خروجیش اگه برای من بسته نشه خروجیش انیه. ولی چیزی که باید تو انجام بدی باید یه تابع به من بدی که از جنس این باشه. خب من اینو کپی میکنیم، اینو میایم اینجا میگیم که این از این جنسه. خب علت ارورایی که داره اینجا میده، میگه به من یه تلگرام بات بده چون من دسترسی مستقیم به اونا ندارم. 2 بار نوشته شد. آها اوکی، نقطه، الان درست شد. و این قسمت اثر رو هم میتونیم بندازیم خط بعد که خیلی شلوغ پلوغ نشه. اوکی، این از این قسمت. تا الان ما تا اینجا پیش رفتیم، یعنی اینیشیالایز کلی انجام دادیم و پروژمون رو به اینجا رسوندیم. ادامه بخش بعدی که میشه هندل کردن. حالا قسمت بعدی میخوام پکیجایی که برای کارمون نیاز داریم رو نصب کنم و رو قسمت بعدش بیایم هندل کردن و اون استراتژی که برای ربات باتمون میخوایم. سپاسگزارم دوستان، مراقب خودتون باشین. دوستان این ویدیو رو قبل از اینکه حتما خاتمه بدم برای دوستاتون بفرستین، واقعا زحمت کشیده شده براش و به صورت مجانیه. تنها چیزی که ازتون میخوام اینه که این ویدیو رو برای بقیه بفرستید تا اونا هم یاد بگیرن و به افزایش قدرت کانالمون کمک کنید. سپاسگزارم. سابسکرایب و لایک یادتون نره. ممنون.